خلبان فریاد میزنه ما دیگه هیچ سوختی نداریم. هر دو موتور هواپیما از کار افتادن. هواپیما فقط چند ثانیه تا سقوط به داخل دریا فاصله داره. اما یه مشکلی هست. خلبان هنوز با هواپیما روباها درگیره. اینجا دقیقاً یک اشتباه کوچیک میتونست سرنوشت 175 مسافر رو تغییر بده و متاسفانه همون هم اتفاق افتاد. پرواز 961 خطوط هوایی اتیوپی یکی از مرگبارترین هواپیما ربایی‌های تاریخه که با یک فرود اضطراری وحشتناک تو اقیانوس همراه بود. اما چرا مسافران حتی بعد از فرود اضطراری هم زنده نموندن؟ لحظات آخر قبل از سقوط تو کابین خلبان و مسافران چه اتفاقات و اشتباهاتی رخ داد که سرنوشت 175 نفر رو به کل عوض کرد؟ تا آخر این ویدیو با من همراه باشین چون قراره ناگفته های پشت پرده این حادثه رو بهش بپردازیم. 23 نوامبر سال 1996 قراره یک فروند هواپیمای بوئینگ 767 خطوط هوایی اتیوپی بعد از چند توقف در کشورهای کنیا، کنگو و نیجریه، آدیس آبابا در کشور اتیوپی رو به مقصد آبیجان در ساحل آج ترک کنه. کاپیتان لئول آباته 42 ساله با حدود 11500 ساعت پرواز در کنار کمک خودش یونس مکوریا 34 ساله با 6500 ساعت پرواز خلبانان با تجربه‌ای بودند که هدایت این پرواز رو بر عهده داشتند. هواپیما رأس ساعت 8:09 پرواز خودش را آغاز کرد و در مسیر پروازی خودش به سمت کشور کنیا قرار گرفت. مدتی از پرواز گذشت. هر کدوم از مسافران مشغول و سرگرم بودند. غافل از اینکه بدونن این پرواز قراره به کابوسی بزرگ براشون تبدیل بشه. هنوز 20 دقیقه از پرواز نگذشته بود که همه چیز تغییر کرد. اما قبل از اینکه بپردازیم به ادامه ماجرا، ازتون میخوام این ویدیو رو لایک کنید. بعد از گذشت حدود 20 دقیقه از پرواز، پیامی عجیب توسط خلبان به برج مراقبت اتیوپی مخابره شد. هواپیما روبوده شده. ماجرا از این قرار بود که 3 مرد جوان از بین مسافران بلند شدند و به سمت کابین خلبان رفتند. یک تبر و یک کپسول آتش نشانی رو از کابین برمی‌دارن و بعد از بیرون کردن کمک خلبان کنترل هواپیما رو به دست گرفتن. اونها ادعا می‌کردن که 11 نفرن که به صورت پراکنده نشستن و میگفتن اگه کسی بخواد تو کارشون دخالت کنه یا جلوشونه بگیره، هواپیما رو با بمبی که تو دستشونه منفجر میکنن. اما در حقیقت اونها فقط 3 نفر بودن و بمبی هم نداشتن و چیزی که دستشون بود در واقع یک بطری مشروب بود که روشو پوشونده بودن. یکی از هواپیما روباها به خلبان میگه باید تغییر مسیر بدی و بری به سمت استرالیا. خلبان هم میگه این غیر ممکنه چون هواپیما سوخت کافی برای این مسیر طولانی رو نداره و با این سوخت فقط تا کنیا میتونن برن. اما اونا حرفش رو باور نمیکنن و تهدید میکنن اگه تغییر مسیر نده هواپیما رو منفجر میکنن. خلبان آباته همچنان هشدار میده که با میزان سوختی که در هواپیما دارن حتی نمیتونن بیش از 1/4 مسیر پروازی تا استرالیا رو طی کنن. اما گوش اونا به این حرفها بدهکار نیست و خلبان آباته رو مجبور به تغییر مسیر میکنن. کاپیتان آباته که میدونست بحث کردن با اونو فایده ای نداره، ترفندی رو به کار میبره. اون به جای اینکه مستقیم به سمت استرالیا پرواز کنه، خط ساحلی رو دنبال میکنه. بعد از چند دقیقه یکی از هواپیما روباها متوجه این موضوع میشه و دوباره خلبان رو مجبور میکنه به سمت استرالیا تغییر مسیر بده. این بار خلبان به سمت جزیره کومور در حد فاصله بین ماداگاسکار و قاره آفریقا پرواز میکنه. اون تصمیم داشت هواپیما رو در این جزیره فرود بیاره چون سوخت هواپیما تقریبا تموم شده بود. کاپیتان آباته به امید فرود در جزیره کومور شروع به دور زدن منطقه کرد که ناگهان موتور سمت چپ به خاطر نبود سوخت از کار افتاد. خلبان که دید هواپیما روباها تو کابین مسافرانند، از فرصت استفاده کرد و به مسافرها اعلام کرد که به دلیل اتمام سوخت یکی از موتورها رو از دست دادیم و مجبوریم فرود اضطراری کنیم.
اون همچنین از مسافرها خواست که با هواپیماروباها مقابله کنند. همین موقع یکی از اونا سر میرسه و میکروفون خلبان رو میشکنه. درگیری بین هواپیماروباها و خدمه و مسافران به اوج خودش میرسه. بعد از چند دقیقه موتور دیگه هواپیما هم خاموش میشه. حالا هواپیما مثل یک تیکه فلزی سنگین در هوا معلقه. خلبان سعی میکنه هر جور شده به سمت فرودگاه ادامه مسیر بده، اما به دلیل درگیری فیزیکی شدیدی که بین اون و هواپیماروباها داخل کابین به وجود میاد، مسیر هواپیما تغییر میکنه و خلبان دیگه فرودگاه رو در دیدرس خودش نداره. حالا خلبان تنها امیدش اینه که بتونه هواپیما رو توی آب به موازات امواج دریا فرود بیاره تا دسترسی نیروهای کمکی به مسافرها سریعتر انجام بشه. تنش و اضطراب زیادی حاکمه. مسافران جلیقه های نجاتشون رو پوشیده بودن. فقط چند ثانیه تا برخورد هواپیما با سطح دریا باقی مونده. خلبان آباته تمام تلاش خودش رو میکنه تا بهترین فرود عمرش رو انجام بده. اما درست چند لحظه قبل از فرود یکی از هواپیماروباها با خلبان درگیر میشه و کنترل هواپیما از دست خلبان خارج میشه. همین هم باعث میشه هواپیما 10 درجه به سمت چپ منحرف بشه. این انحراف کوچیک باعث شد هواپیما به جای بدنه زیرین با بال سمت چپ به سطح اقیانوس برخورد کنه. در اثر شدت این برخورد هواپیما از هم متلاشی میشه و در آب غرق میشه. حتی مردم محلی تصویر وقوع این سانحه رو با دوربین‌های خودشون ثبت کردن. از 175 مسافر و خدمه این پرواز فقط 50 نفر جان سالم به در بردن و 125 نفر از جمله 3 هواپیماروبا کشته شدند. اما چه اشتباهی باعث شد این همه آدم کشته بشه؟ طبق گزارش نهایی حادثه مشخص شد که تعداد زیادی از مسافران تو برخورد اولیه هواپیما زنده مونده بودند. اما تعداد زیادی از اونها به توصیه خلبان که گفته بود جلیقه ها رو بعد از بیرون رفتن از هواپیما باد کنن توجه نکردن و یا نشنیدن و ترس و وحشت باعث شد که همون اول قبل از برخورد این کار رو بکنن. جلیقه های باد شده باعث فشار اونها به سقف و مانع فرار اونها از هواپیمای در حال غرق شدن شده بود. راستی اگر شما توی همچین شرایطی قرار می گرفتین چجوری میتونستین به ترس خودتون غلبه کنین و در موقع مناسب تصمیمات درست رو بگیرین؟ نظرات خودتون رو حتما برای ما بنویسین. هر دو خلبان این سانحه زنده موندن. به خاطر شجاعتشون جوایز ویژه ایمنی پرواز رو دریافت کردند و از اونها به عنوان قهرمانان این سانحه یاد شد. البته خلبان آباته معتقده که قهرمان واقعی در این پرواز خلبان دوم مکوریا بود، چرا که او با وجود جراحات شدید و خونریزی زیادی که داشت تسلیم نشد. با هواپیماروباها درگیر میشد، اونها رو سرگرم میکرد، وقت میخرید تا همون چند ثانیه طلایی برای خلبان آباته فراهم بشه تا بتونه هر جور شده هواپیما رو فرود بیاره. تلاش هایی که اگر انجام نمیشد شاید حتی یک نفر هم در این سانحه زنده نمیموند. ممنونم که مثل همیشه تا انتها همراه من بودین. لطفاً با سابسکرایب کردن کانال و زدن زنگوله از ما حمایت کنید تا ویدیوهای جذابتری برای شما آماده کنیم.